دو تا بود؟ نه 71 سال دو وقتی ناخون زد موزه تو خون قرار دولا خمیر سرمه نمیزی؟ بله بودو کار داری گشنگی مرد باز خودش میاد تو نهرش cedo. مشتری رو بزنید. خوش بچه. همچنین گرداری گوجه میاد. گوجه اومد کدوم نمیزن چند تا فروختی؟ همه چیه؟ هشتی که نداریم که واسه چی شدی؟ گفتم که زیاد ببخشید دونه جو میپذیم؟ بعد از ظهر امروز دیگه نیست برم ساعت چندی شروع میکنیم؟ ساعت 4 و 5 چرا کنجه تا اونو هست زیاده ما خودمون اینو پر کنجه دونه 3 تومنه اینو معمولی هرچی پول بدی آشو یه نونی برات زدم اسمی و نگاه بزرگه 8 بهت نمیرسی خیلی ضعیف چهار تا سه یه رو دادی نه نیم ساعت دیگه بیا نیم ساعت دیگه بیا اما از این گونی برده بیا بریم به صبح بذار بیم با هم بزید دو تا پاکنجه حالا چه کاریه؟ نون ندارم نون تموم یه دونه میخوام یه دونه بدیم یه زیاد مانه فکر سمت راست رو بزن؟ شب کجا رفتی؟ چه بکستی؟ این میگه چی نه؟ دو تا بود؟ نه 71 سال
چند تا میرسه؟ منظرم هشتا خب یه شما بیا یه دونه برده برو قربونه چرا یکی انداختی؟ که ما کنه کی بچه؟ چیه؟